آموزش سریع و آسان لغات انگلیسی اجزای صورت به صورت کامل. با من همراه باشید. head به معنای سر. face صورت. hair مو. temple شقیقه. forehead پیشانی. ear گوش. eyebrow به معنای ابرو. eyelash مژه. eyelid به معنای پلک. iris عنبیه. eye به معنای چشم. nose بینی. nostril سوراخ بینی. cheek به معنای گونه. dimple چال گونه. jaw فک. lip به معنای لب. tongue زبان. mouse دهان. filtrum گودی بین بینی و لب. chin به معنای چانه. mole خال. mustache سیبیل. beard به معنای ریش و neck به معنای گردن. امیدوارم این ویدیو برات مفید بوده باشه. موضوع آموزش بعدی رو برامون توی نظرات بنویس و همینطور برای دسترسی به آموزش‌های هر سطح زبان انگلیسی میتونی به بخش پلیلیست های کانال مراجعه کنی. تا یه ویدیوی دیگه، بدرود.